الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. برادر سوال میکنن که گفتنی کلمه اگر، یعنی به این معنی که اگر این عمل رو نمی کردم این نمی شد، اگر این کار رو نمی کردم بد نمی شد، این کار رو می کردم نقض می شد. من باب تأسف اگر گفتن به کار گذشته آیا جایز است یا نیست؟ در این مسئله خود رسول اکرم صلی الله علیه و سلم جواب دادند، خیلی که در حدیثی صحیح وارد شده است که امام مسلم در صحیح مسلم روایت میکنند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند فقال ان اصابك شيء فلا تقل لو اني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله او قدر الله وما شاء فعل فان لو تفتح عمل الشیطان. یعنی اگر به تو یگان ضرر و یگان مصیبت رسید پس تو نگو که اگر من این عمل رو می کردم چونین و چونان می شد، اگر من این طور می کردم این طور می شد. این چونین سخن نکن، اگر نگو، بلکه بگو قدر الله او قدر الله و ما شاء فعل. قدر الله، الله هر چیزی که خواهد همون می شود و این قدر الله هست، این نوشته الله هست، این خواسته و اراده الله هست که هر یک چیزی که شد به مشیت الله شد. چرا؟ زیرا که همین کلمه اگر باب عمل شیطان رو باز میکند. یعنی انسان رو شیطان به همون اگر کلمه اگر به وسوسه گرفتار میکند و غمگین میسازد. از همین جهت گفتن کلمه اگر به کارهای گذشته جایز نیست و حرام است. این به معنای این که یعنی راضی نشدن به اراده الله، به قدر الله است. الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم میگوید که هر چیزی که به شما میرسد این از جانب الله است و نوشته شده الله، قدر الله است. خیلی که ذکر میکند که لا یصیبنا الا ما کتب الله لنا، به ما هیچ چیزی نمیرسد، هیچ مصیبتی نمیرسد مگرم این که نوشته الله میرسد. هر چیزی که الله نوشته باشد در لوح المحفوظ قدر کرده باشد همون میرسد، از همون چیزی زیاد نمیرسد. پس هر چیزی که شد، هر مصیبتی که و بلایی که به سر انسان موحد می آید، انسان موحد نباید بگوید که اگر این خیل می کردم این خیل می شد و آن می شد و این می شد، بلکه بگوید قدر الله، الله قدر کرد، اراده کرد، خواست، نوشت، ما شاء فعل، و هر چیزی که خواست انجام داد. و در زیر این حدیث علمای اهل سنت و الجماعت زیاد سخن کرده اند و فایده های ترک این کلمه اگر را ذکر کردند. یکی از فایده های ترکش این است که باوری انسان را، ایمان انسان را، تصدیق انسان را نسبتی قدری الله سبحانه و تعالی زیاد میکند. و این چنین بارک الله فیکم انسان را از وسوسه شیطان نگه می‌دارد. ترک کردن کلمه اگر انسان را از وسوسه شیطان، از فتنه شیطان نگه می‌دارد. و ترک کردن کلمه اگر به چیزهای گذشته این انسان را از غمگینی نگه می‌دارد. و اساسی چیز راضی شدن به تقدیر الله سبحانه و تعالی است. اگر این خیل می کردم این خیل می شد رو، کلمه اگر رو وقتی که انسان به حالتهای گذشته ترک می کند این راضی شدن به تقدیر الله است. اما آیا گفتن کلمه اگر به آینده جایز است یا نیست؟ بله، گفتن کلمه اگر دو حالت دارد، یا به آینده یا به گذشته. کلمه اگر رو به گذشته استفاده بردنش جایز نیست، اما به آینده گفتنش البته جایز است. شما آینده رو این انتخاب میکنید، نقشه میکشید و اگر این راه رو انتخاب بکنم نتیجهش این است، اینش رو انتخاب کنم نتیجهش این است گویان، یعنی بغلبت الظن، یعنی آینده رو به کلمه اگر یعنی انتخاب کردن و بعضی حالتهای آینده رو دیدن باکی ندارد. اما گذشته رو اگر نمیگوید. بارک الله فیکم.